شهرام خلدی استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین الملل دانشگاه واتلو از اونتاریو همراه ما هستن. بسیار خوش آمدین آقای خلدی. رویترز از تماس‌های فشرده میان اسرائیل و حماس برای برقراری یک وقفه دیگه در جنگ گزارش داده. فکر می‌کنین در شرایطی که نتانیاهو بار دیگه بر نابودی حماس تاکید کرده، چقدر احتمال وجود یک توافق اصولا وجود داره؟ خدمتتون درود میفرستم خانم خیرکار گرامی و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. عرض کنم به حضورتون که حداقل ظرف چند روز آینده به نظر نمیرسه که امیدی برای اون وقفه انسان دوستانه وجود داشته باشه، برای اینکه منابع اسرائیلی ظرف همین چند ساعت گذشته اعلام کردن که ظاهرا حماس خواهان یک آتش بس دائم هست و این چیزی هستش که آقای نتانیاهو و کابینه جنگ بهش تن در نخواهند داد، به خصوص با توجه به اینکه همونجوری که می‌بینیم نیروهای اسرائیلی، نیروهای دفاعی اسرائیل بسیار به جنوب غزه نفوذ کردند و تقریبا میشه گفت که آخرین پایگاه‌های حماس رو دارن مورد حمله قرار میدن، ولی به هیچ وجه به نظر نمیرسه که از ظرفیت موشک پرانی و یا راکت پرانی حماس به اون معنایی که اون رو نشون بده که در لبه پرتگاه نابودی قرار گرفته، نتونستن در واقع ظرفیت حماس رو تحلیل ببرن. بنابراین به نظر من نمیرسه که اسرائیلی‌ها به این سادگی‌ها به یک وقت وقفه دراز مدت تندر بدن. این پیشنهادی هم که دادند به نظر میرسه به خاطر فشار خانواده های گروگان ها و در پی کشته شدن واقعا اسفناک اون ستا گروگانی که فرار کرده بودن و داشتن خودشون رو به نیروهای اسرائیلی نزدیک میکردن به وسیله نیروهای اسرائیلی اتفاق افتاده و به نظر من میرسه که آقای نتانیاهو دارن سعی میکنن که افکار عمومی رو تا حدودی نسبت به خودشون معتدل نگه دارن. آقای خلدی، رسانه‌ها گزارش دادن که اسرائیل برنامه‌هایی برای حملات زمینی به لبنان طراحی کرده، در حالی که تکلیف جنگ غزه مشخص نیست. فکر می‌کنین که چقدر احتمال داره که یک جبهه جدیدی هم در این میون باز بشه؟ خب ببینید، تا الانش اسرائیلی ها به نظر من تحت فشار آمریکایی ها و با توجه به نگرش راهبردی که داشتن در مورد حماس سعی کردند که این جبهه دوم باز نشه، به خصوص که حزب الله لبنان هم در این مورد از خودش اشتیاقی نشون نمیداد. متاسفانه آقای نتانیاهو یک مقداری استعداد این رو دارند که از توسعه دادن منازعات برای سر پا نگه داشتن دولت هاشون استفاده بکنن و اینکه گفته شده که نیروی زمینی اسرائیل وارد عمل خواهد شد، خب در مورد غزه همونجوری که ایران اینترنشنال هم در خود از خود اسرائیل گزارش کرد، تقریبا میشه گفتش که سه هفته تموم نیروهای هوایی اسرائیلی و نیروهای موشکی اسرائیلی غزه رو در واقع کنفیکون کردن تا اینکه نیروهای زمینی اسرائیل وارد بشن. من فکر میکنم آقای نتانیاهو همین برنامه رو برای لبنان دارن، برای جنوب لبنان دارن، ولی امید نتانیاهو به این که نتیجه بگیره خیلی بیشتر هست، برای اینکه حزب الله واقعا اون در واقع محبوبیتی رو که چند سال پیش داشت دیگه نداره و لبنانی ها خودشون از دست حزب الله به سطوح آمدند. بنابراین آقای نتانیاهو بقیده من هدفش از باز کردن جبهه دوم یک مقداری این هست که ذریع به بقای خودش رو افزایش بده، ولی من باز فکر نمی کنم که این تا حداقل اواسط ژانویه یا اواخر ژانویه که اسرائیلی ها خیالشون به طور کامل از حماس راحت شده این اقدام رو انجام بدن. بله، سپاس از شما شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واتلو از اونتاریو.